خب ببینیم چیکار کردی. اولندش که این لباس چرا این شکلی اینجاست؟ ها؟ بابت یعنی این جریمت کنم. لباس مچاله کردی گذاشتی اونجا. به لباس احترام بذارید. لباس خودم خیلی خوشگل شده از ذوقم نمی‌دونستم چیکارش کنم. بله. خب ببین من زیاد وقت نکردم بالا سرت وایسم. خب تنها چیزی که اینجا من بهت گفتم تمرین کن که بهت توضیح دادم دوخت فیلتاپ بود و 2 فیلتاپ چشمی و اینا که خود کنترل چرخت بره بالاتر. اوکی دیگه الباقی شد طبق آموزش خود کلاس نشستی دوختی دیگه. درسته؟ این همون الگوییه که این باش دوخته شده. اوکی چوب لباسی نداریم اینجا ما. ببین ازت پرسیدم تو همین چند روز چقدر احساس میکنی پیشرفت کردی؟ چی گفتی؟ ناصر مقدمجو یعنی این الان خیلی بهتر از اون قبلی است. خیلی بهتره به نظر خودت. خب و این که من بخوام نظر بدم بهت گفتم چی؟ گفتم تو باید این پیشرفت رو احساس بکنی. مگه نه به نظر من باشه که من یه عالمه نظر دارم بدم. خب ولی مهم اینه که تو خودت چه حسی نسبت به این موضوع داری. چرا این حرف رو زدم؟ چون حس تو مهمه. حس تو داره کار جمع میکنه. این تویی که باید حس خوبی نسبت به کار خودت داشته باشی. اگه پیشرفت خودت نبینی اون روحیه حفظ نمیشه. اون حالت چی میگن اعتماد به نفسه. خب کلا خودت باید بتونی ببینی. مگر دیگران خیلی وقتا نظر شخصی و سلیقه‌ای میدن. مگر اینکه مثلا یکی مثل من باشه که بگم آقا نظر فنی دارم با کارت میدم. پس همه چیز از خودت شروع میشه. این باید تو وجود خودت اتفاق بیفته. خب بیا دونه دونه ایراداتو بگو. زیپ بالا پایین شد برای همین کلا این سمت هم رفته بالا. حالا زیپ بالا پایین شده نگاه کن. برای همین اینجا رفته بالا از اینجا هم پیدا شده. خب دیگه ایراد آستینا هم تاجشون یکیش به اون سمت خورده یکیش به این سمت. یعنی آستین پیچ خورده. خیاط یه ورش کجه دیگه یه ور آستینت با اون ورت فرق میکنه. خب بعد اینجاها پقی زده که فکر کنم نتونستم کنترل کنم. فقط اینجا پقی زده. بعد این بغلش هم تو میتونی در موردش حرف بزن. این تمرین از دوختن این مغزی مهمتره. از دوختن این زیپ مهمتره. این تمرینی که الان داری در مورد کار خودت حرف میزنی. بعد این قرار بود که دوخت اینجا هم یه اندازه نیستش. یعنی این دوخت از رو. خب بعد اینجا هم همینطوری وایساده. حالا نمیدونم به خاطر اینه که زیپ هم کج وایساده رفته بالا سر جای خودش نیست اونطوری وایساده یعنی که کلا دوختش مشکل داره. کلمه این نمیدونم رو بشین حذفش کن. بنویس دیگه به هیچ عنوان استفاده نمی کنی. اومدی سر کلاس که بدونی. خب اگه متوجه نمیشی این برای چیه این دلیلش چیه که اینجوری شده بعد بری به کلاست مراجعه بکنی بگی خب من تو کلاس اینا رو به من گفتن میرم میگردم دلیلش رو پیدا میکنم. اوکی ما داریم این رو میبینیم. این لباسی که حالا ایراداتش رو خودت داری میگی خب میخوایم لباس بعدیت هم ببینیم. ببینیم بعدی نسبت به این چقدر رشد میکنه. دوختنش ترس داشت؟ نه استاد اونقدر که اولش اومدم اینجا ترس داشتم بعد به مرور زمان حالا اینجا موندم و اصلا یه جوری شده که من اصلا به اینجا عادت کردم. یعنی 2 روزی که خونه بودم انگار مثل این معتاد بدن نداشتم دوست داشتم بیام اینجا. خب بعد کلا
این کاری که اینجا انجام شد، من دقیقاً به قول شما همون فیلم‌ها رو همینجا زدم، محل مثلا اون تو کاریش دوختش فیلم‌ها رو می‌زدم، از اول آموزش‌ها رو همون لحظه انجامش میدادم که این کار اصلا تو خونه نمیشد انجام شد. یعنی چرا نمیشد؟ یعنی من انجامش نمیدادم. یعنی آها بگو من انجامش نمیدادم، نگو نمیشد. یعنی مثلا من 2-3 تا فیلمو نگاه می‌کردم، بعد میومدم یه مانتور می‌دوختم، فقط 2-3 تا مورد رو رعایت می‌کردم، دیگه کار دیگه‌شو انجام نمی‌دادم. خب بعد ولی اینجا یعنی اگه همه این کارهایی که اینجا کردی رو تو خونه می‌کردی همین نتیجه رو می‌گرفتی، میشد دیگه. میشد. پس این ماییم که داریم جلوی راه و پیشرفت خودمون رو می‌بندیم. مگر نه فرقی نمی‌کنه که. شما الان اومدی اینجا من بهت گفتم زیپو چجوری بدوز؟ اصلا مغزی چیزی بهت گفتم؟ فقط بهت گفتم جیب دو فیل تاپ تمرین کنه چشمی، هم اینم که تو کلاس گفته بودم. پس فرقی نکرد که. اوکی؟ خب حالا بیشتر توضیح بده در مورد ایراداتت. ولی پشتش حالا ایراداتی که داره، ولی نسبت به اون قبلیه پشتش اصلا زمین تا آسمون فرق کرده. خب بهتر شده. خب الانم میگم چون آستینش اینجا مشکل داشت، اینجاش خیلی بد وایساده، چون این آستین بعد میاد این ورتر. خب بعد دیگه کجاش ایراد داره؟ دیگه فکر می‌کنم اینجاش هم کج وایساده، مثلا بالا پایین وایساده. دیگه بعد این طرفش هم همینطور، چون این طرف انگار بالا پایینه، اینم کشیده شده رو به بالا، بعد این اومده رو به عقب، درزش اومده سمت پشت. خب دیگه بگو، قشنگ نگاه کن. اینا تمرینات ها. اونایی هم که دارن ویدیو رو نگاه میکنن اگر میتونن لباسشون رو بزنن تن یه شخص، تن مالکن، یه دفتر هم بردارن بذارن جلوشون، هر چی میبینن بنویسن، بعد 2-3 بار این کار رو انجام بدین، بعد تأثیر رو ببینید. این از اون فوتای کوزه‌گریه که اصلا این رو به اون رو میکنه شما رو، چیزایی که خیلی بی اهمیت انجام نمیدن خیلیا. قشنگ توضیح بده دیگه چی میبینی؟ دوخت اینجا فکر میکنم نه، کج هست یا کج نیست؟ کجه. خب دیگه کجاش کجه؟ فقط دوخت بالاش کج بود؟ اینجا هم کجه. چرا تعارف میکنی؟ نه رو درواسی داری؟ یعنی میخوای بگی یه ورش کجه یه ورش صافه؟ وقتی کلن کجه دیگه. نافدونی هشتی پشت کلن کج است. درست شد؟ خب دیگه لباس نیمروخ بذار. خب اینم که درزشو گفتم که رو به عقب کشیده شده. خب دوختش هم کنترل نشد. میخوام یه نکته مهم بگم آخرشا، خیلی مهمه، بگو. خب دوختش هم میگم کنترل نشده، انگار اینطوری شده دیگه. بعد آستینش هم که گفتم آستینش اینجا پیله خورده، به جای خورد پیله انداختی. البته پیله هم نیستا، نتونستی خوردشو باز کنی. خب دهنه جیبم اینجوری بازه. دهنه جیب بازه. یه ذره دیگه لباسو بچرخون. ببین بعدا باید همه این کارا رو انجام بدین ها. خب یعنی که لباس میزنی تن مالکم، بعد هی بچرخونی هی نگاش کنی، هی بچرخونی هی نگاش کنی، بنویسی اینجا ایراد داره، اینجا ایراد داره، اینجا ایراد داره، بعد باید این کارو بکنم، برای این ایراد بعد اون کارو بکنم، برای این یکی ایراد بعد این کارو بکنم. خب بعد دونه دونه اینا رو میری جوابشو تو کلاس پیدا میکنی، میگی خب برای رفع این ایراد چی گفته شده بود تو کلاس. خب اینجوری مورد به مورد تا وقتی که داری کلی به لباست نگاه میکنی هیچ چیزی ازش متوجه نمیشی، هیچ چیزی. باید خوردش کنی، باید کوچولوش کنی. یعنی باید بگی مثلا جیب فلان ایراد را دارد، مشخصا فلان ایراد رو دارد، نه اینکه بگی جیبش خوب در نیامده. خب این اشتباهه، این نوع صحبت کردن با کار اشتباهه. باید قشنگ بگی چیه این جیب خوب در نیامده، دهنش بازه، کجه، کوچیک بزرگه، پهنا باریکه، مشکلش چیه الان. متوجه شدی چی میگم؟ ممکنه ایراد از توپ به جیبش باشه، ممکنه ایراد از
خود لایی که به در جیب زدی باشه، ممکنه لباس تنگه داره دهنه جیب رو باز میکنه، ممکنه ایراد از اون باشه، ممکنه اصلا این جیب مناسب این لباس نباشه. یعنی برای این لباس مثلا ما باید جیب دیگری میدوختیم. متوجه شده چی میگم؟ وقتی شما میای مورد، ببین من یه چیزی الان دارم بهت میگم، یه حرفی رو دارم بهت میزنم که اندازه 50 ساعت آموزش میارزه. یعنی اونایی که ویدیو رو دارن میبینن به نظر من رسالت دارن برن به بقیه اطلاع رسانی کنن آقا یه همچین ویدیویی هست برید ببینید، خیلی به دردتون میخوره. خب شما وقتی میای ریزش میکنی خیلی قضیه باز میشه. یعنی به نظر من شما دفترتو بردار، یه لباس دوختی دیگه، دفترتو بردار بنویس مثلا مدل شماره 2 یا اس براش بذار، مدل روز، مدل نرگس، اسم گلا رو بذار روش. خب بعد صفحات اون دفتر مختص بشه به تیکه های این لباس. یعنی یه صفحه بذار جیب، بگو جیبم ایراد داره، ریز به ریزش مشکلاتش این بود، بنویس راه حلش هم جلوش بنویس. صفحه بعد بیا آستین، بگو آستینم ایراد داشت، چه ایرادی داشت؟ پیچ خورده بود، خوردش خوب نخورده بود، اتو خوب نشده بود و راه حلش هم ایناست. راه حلش هم تو کلاس میری پیدا میکنی دیگه، درسته؟ صفحه بعد بنویس مثلا دوخت زیپ، بگو زیپش مشکل داشت، الان بیا بگو کجایی زیپت مشکل داره. زیپ بالا پایین دوخته شده. بله. بعد یکی که من اومدم خودم اینو متوجه شدم وقتی که داشتم میدوختم، برای اینکه اینجا رو یکی در بیارم یه سمت رو هی داشتم میکشیدم که یکی بشه، خب یعنی دوختش بیاد رو هم بشه. حالا اون اتفاقی که نیفتاد بدتر باعث شد که این کج بشه، بعد همینطوری اینطوری باعث لیور شده. لیور میشه. چی میشه که لیور میشه؟ من اینو کشیدم، پارچه کش میاد. وقتی داری زیپو به لباس میدوزی پارچه کش میاد، زیپ که کش نمیاد. زیپ شما بخوای کشم بیاری کش نمیاد چون خیلی محکمه. خب آره، پس دلیل شد چی؟ ایراد شد لیور شدن و موج افتادن روی زیپ. دلیل کش اومدن پارچه. سری بعد اینو تو ذهنت هست، درست شد. ایراد بعدی این زیپ کجاست؟ ایراد زیپ همون میگم بالا پایین بودنش. خب اونی که گفتی، بعدی ایرادش کجاست؟ بعد این دوختا باز مونده، این قرار بود مخفی باشه که این زیپ دیده نشه. قشنگ مشکی اون زیپ دیده میشه و اینکه یه جاهایی اون رفتن رو هم، یعنی اینو یه جاهایی رفته رو هم، یه جاهایی باز موندن. بعد دوختش هم یه اندازه نیست. خب دوختش هم پهناواری که دوخت پایت. خب برای دوخت پایت، برای اینکه منظم بشه چیکار باید بکنی؟ اون قضیه مچی که بهمون آموزش شده بود کنار پایه چرخ بچسبونیم 1 سانت و 2 سانت و 3 سانت، اون اصلا روش بدیه. روش هایی که تو این اینستاگرام معمولا آموزش داده میشن روش های مشتری خوشش بیاده، هنرجو خوشش بیاده، بخاطر اینه که لایک های زیادی میگیره. من تکنیک دوخت 2 سانتی رو به 3 روش آموزشش گرفتم. یه بار گفتم دوخت 2 سانتی، یه بار گفتم دوخت 3 سانتی، یه بار گفتم دوخت 4 سانتی. هر 3 بارش هم پر بازدیدترین پست پیجم بوده. فکر میکنی چرا؟ واسه اینکه مشتری خوشش اومده، هنرجو خوشش اومده. بعد میدونستی من اون تکنیک رو به هیچ عنوان تو کارم استفاده نمی کنم. اصلا اون آموزشیه که استفاده نمیشه. اون تکنیک رو شما اگه بخوای بیا اینجا استفاده بکنی نابود میکنی کارتو. اون آموزش دیگه به در اصلا اون چجوری بخوام بهت بگم، اصلا یه چیز دیگه بهت بگم. اصل ماجرا چیز دیگری است که اگر ما تو اینستاگرام بخوایم بگیم هیچکی گوش نمیده بهش.
همه دنبال آموزشای الکیه، یه ذره نمیدونم 2 تا تکنیک به ما یاد بده، ایراد اندامی یاد بده. خب همه دنبال همچین چیزی هن. به خاطر اینه که تو این اینستاگرام پر شده از آموزشه به درد نخور. مخاطب خوشش میاد. چرا خوشش میاد؟ چون به درد نمیخوره. دقت کردی تمام چیزی که ضرر دارن خیلی خوشمزن؟ هر چیز مفیدی رو شما میبینی مزه نداره. به خاطر اینه که ما میریم فست فود میخوریم، خودمون رو بیچاره میکنیم. آموزش هم همینه. هر آموزشی که شما تو این اینستاگرام میبینی واو چقدر باحال بود، چقدر جذاب بود فلان، دقیقاً اون آموزشیه که نباید استفاده کنی. به دردت نمیخوره. حالا من 4 تا حرف درست حسابی اگه مدرس بخواد تو این اینستاگرام بگه لایک نمیخوره. چرا؟ چون چیز خوب خوشمزه نیست. درست شد؟ پس اون تکنیک دوخت 2 سانتی به هیچ عنوان به درد ما نمیخوره. حالا بعدم بهت میگم ادامه‌شو. خب شما اینو با پایه 2 پایه زدی؟ دوخت 2 پایه زدی؟ با پایه جفت شاخ. خب شما اینو با تک شاخ بزنی اگه نمیتونی کنترلش کنی. چرا؟ چون یه پایت میفته رو زیپ، خب پهنا باریک میکنه دوختتو. یعنی ایراد اصلا جای دیگه ای بود، شما داشتی یه جای دیگه دنبالش میگشتی. وقتی خوردش میکنی میفهمی. من و تو فرقمون چیه؟ شما قبلا اینا رو خورد کردید. آره من خوردش کردم. منم یه روزی مثل تو بودم دیگه. انقدر تو فشار اومدم، انقدر کار کردم مثلا 100 بار این مشکل بهم خورده، بالاخره 101می یا 90می یا بالاخره 50می تونستم منشأ مشکل رو ببینم. مثلا تو 50 تا ندیدم، 51می دیدم. پس فرق بین من و تو اینه که من اینو دیدم تو ندیدی. حالا تو هم بتونی ببینی میشی مثل من. پس باید نگاه کردن رو تمرین بکنی. این هم چیزی نیستش که موردی باشه ما بگیم آقا 1 مورد 2 مورد 3 مورد 10 تا مورد رو من بهت نشون بدم، 30 تا مورد رو بهت نشون بدم، 31می گیر میکنی. درسته؟ اون وقت محتاج من میشی. یعنی من هر جا برم تو بعد همینجوری دنبال من راه بیفتی بیای. تا اینجا اوکی؟ حالا من میام تکنیکشو بهت میگم آقا میخوای اینو با خودت پیدا کنی، به این روش ریزش کن، خوردش کن، ببین چیکار باید بکنی. اوکی؟ بیا بقیه رو بگو. انا تو این قسمت بگو مشکلو. این دوختی که مثل قرب ناوی بیا انگوش بذار روش نشون بده. این موقع اتو رفته اونورتر دوختم اومده روی، یعنی اونجایی که باید بغل این کناری میرفت نرفته، این دوخت زده بیرون. بعد موقع اتو هم مثلا دیگه هر کاری میکردم نمیشد دیگه، چون این دوخت اصلا شما وقتی دوخت تیرات داره با اتو نمیتونی درستش کنی. بعد یقش هم که این بالاتره این پایینتره، هفتی این ور با هفتی اون ور فرق داره. خب خیلی مدل پل چالشیه ها. تو مثلا 100 تا هنرجو کلاس 14 3-4 تاشون این مدل رو جرأت کردن بدوزن. الواقع هیچ کدومشون سراغ این مدل رفتن مدل ساده تمرین کردن. در صورتی که اگر شما 10 تا از این بدوزی خراب بکنی، بعد مثلا یه مدل چجوری بهت بگم، یه مدل اینجوری بهت بدن واسط میشه آب خورده. ولی هزاری هم که شما بیای مدلی که فقط 2 تا پنس جلوش داره، یه جیب ساده داره، مچ نداره، یقه نداره، زیپ نداره، بدوزی 100 تا هم بدوزی به اون مهارت نمیرسی. من میگم آقا به جای 100 تا بیا 10 تا از این بدوز، هر بارم چکش کن ببین کدوم یکی از ایراداتش تونستی برطرف کنی. بعد دیگه هر مدلی بهت بدن میتونی بدوزی. تقریبا میشه گفت آقا دیگه 50% چیزا رو یاد گرفتی تو این. اوکی؟ حالا بعد میری دوباره یه مدل پرچالش برای خودت انتخاب میکنی. درسته؟ مثلا الان اینو من چیزشو گذاشتم دیگه تو مینی دوره. خب این مدل پرچالشیه. اینجوری نگاش نکن. شما اگه تونستی اینو به این حالت بدوزی دقیقاً این ورش هم مثل اون ورش در بیاد.
یعنی هر دو طرف گردیاش شکل هم بشه. نگاه کنید 1 میلیمتر با هم تفاوت نداره. تازه من تو ورکشاپ اینو دوختم، اصلا تمرکزم نداشتم. اینا مدل هایی هستن که تمرینی هستن. اوکی؟ حالا میای دونه دونه تفکیک میکنی، برو دفترتو بردار بیار، بشین جلوش نیم ساعت بشین فکر کن. اصلا عجله نکن برای برش زدن مجدد. یقه‌شو ببین ایرادش کجاست، چرا، به چه دلیل، چی رو جا انداختی، آیا باید ابزاری رو عوض میکردی، آیا باید پارچه رو عوض میکردی، آیا باید لایه رو عوض میکردی، یا باید نوع دوختتو تغییر میدادی. شاید مرحله دوختت اشتباه بوده. یعنی شما مثلا مثالها یقه رو دوختی به تنه بعد سجاف کشیدی، شاید بگی نه اگه میدوختم به سجاف بعد میدوختم به تنه بهتر بود. همین کلی تفاوت ایجاد میکنه ها. یعنی انقدر ریز شروش وقتی داری به یقه فکر میکنی ایرادشو در میاری، لطفاً با آستین نگاه نکن. اوکی؟ حالا شما الگو رو داری دیگه؟ اوکی. لباس دوخته شده از قبلم داری که با همون الگو دوخته شده، درسته؟ یا اینو یا الگو رو وردار اندازه بزن، چون الگو تیکه تیکه است، بعد دوباره بچسبونیش به هم تا بتونی اندازه اصلی رو توش در بیاری. پس بیا با این چک کن. سرشانه، دور سینه، دور بازو، دور کمر، دور پایین دامن، همه جاشو اندازه بزن. همزمان اینم اندازه بزن، رو میزا نه رو تن مالکن. خب اندازه هاشونو بنویس. میخوایم ایراد برش تو اتوکاریتو در بیاریم، ببینیم چقدر لباس رو کوچیک کردی. کوچیک شده خیلی کوچیک شده، بله. مثلا مشخصه لباس کوچیک شده. اون یه چیز دیگه است، این یه چیز دیگه است. بعد سجافش هم باز میاد. دونه دونه ایرادات در میاریم. لباس بعدی ببینیم چند درجه بهتر میشه. اوکی؟ یه استوری میگیری خانم رحیمی؟ گرفتی؟ بچه‌ها حتما یوتیوب داشته باشین. یک سبک تولید محتوا داریم میکنیم مخصوص هنرجوهای کلاس 14 که البته همگانیه، رایگانه، یعنی همه حتی به غیر از هنرجوی کلاس 14 هم میتونن نگاه بکنن. ولی یک پروسه‌ای رو داریم شروع میکنیم، یه پلیلیست کلن که برای هنرجوی عزیزمونه، حالا زحمت کشیدن اومدن اینجا هم دارن تمرین میکنن، هم مواردی که من دارم بهشون یاد میدم رو داریم فیلم برداری میکنیم به عنوان اول شخص. یعنی از چشم من میتونید شما محتواها رو نگاه بکنید. خیلی به دردتون میخوره. پلیلیستش ارسال بشه اطلاع رسانی میکنیم، ولی به شرطی که ویدیوهای قبلی یوتیوب حمایت بشه، سابسکرایب بشه، لایک بخوره، کامنت بخوره که امتیاز بره بالا. دست I don't ever slow up, no I don't take shit.